آرزو جان حیدر بچه جانم بیا بچه آرزو جان السلام علیکم Verdi ata. شکر Kinci. Şiir neşide geçti. رحمت یا جگر کنه یا جگر کنه حیدر بچه جانم آرزو جان Can. آخه تو آرزو آمدی می حیدر بچه جان ایسو نگاه کن ای پریچوسکو های نو بچم همون تو پریچوسکو یک کردی که میگو بکا امی تخ بچم باشی حق خندات زنداری بچه خوش خد قامت جانمی تو معیروی تو فخر میکنم بچم فراموش نکن که در همین ده همون یک تا دانشجوی همی هم باشه آرزو جانی می غیبت کن بچم همین قمیشزار رو دیده ای؟ همین کجایی که قمیشه تلی زمین آو داره اینه سنگلاخ دیدی؟ اینه که بچه من نیت کردم که من همین سنگلاخ ای سنگ خالی کردنی و در همین جا میخوام که تلی یک خانه بسازم و یک سر تا دو سر کنم بچه فهمیدی؟ شرم ندار بچه باید همی خیل شوم باید همی خیل شوم یک سر تا دو سر میکنیم بچه O مرا نمیپرسی که این سمستر بهای چند گرفتی؟ آرزو جان این سمستر بهای چند گرفتی؟ 5. حیدر بچه جان بگذار اینجا بشینه ولی بیا که کمتر مانده شده اینجا بشینه بچه بیا بسم الله آرزو جان خب بگو این سمستر چند تا بهای 5 گرفتی؟ 5 تا بهای 5. 5 تا؟ حیدر بچه جانم ای خندات زن یعنی که یگان تو بهای 4 نشید نه بهای 4 ندارم همش 5. آرزو جان همه 5. تو آرزو آمدی می ایره خیلی اکو مصلحت من همی خیل بود که برای هر یک بهای 5 100 سامان میتون تا درست تا حاضر خیلی بهای 5 گرفتی بچه ولی میدونی که من چی مقصد آرزو کردم اخیه ایجاد خانه میسازم و یک سر تا دو سر میکنم خدا را شکر خود ما کمپیر آچتم نفقه خوش رو میگیریم پول هست بچه نه که تو مقصدی مرا فهمیدی این سمستر برای هر 5 گرفتگی داکو بچم اکو 100 سامانی نه و خیلی نه 40 سامان برای هر یک 5 میتونم برای هر 5 گرفتگی 40 سامان نه فهمو؟ نه بخشی ata اما اون معلم کتی 70 سامانی مصلحت کردگیم